بریم با هم دیگه ببینیم چجوری میتونیم روی ورودی که داریم محدودیت ایجاد میکنیم روی کاستوم سیکوئل، ببینیم چجوری میتونیم محدودیت رو بر اساس یه پارامتر بذاریم و بر اساس اون پارامتر بگیم ورودی ها رو بخونه. یه زمانی از شما حجم اطلاعاتتون خیلی زیاده و وقتی میخواید اون حجم اطلاعات رو وارد گزارشتون بکنید، گزارشتون دچار لگ و کندی میشه. خب واسه همین میام یه محدودیتی اول قرار میدیم، گزارش‌ها رو میسازیم، تو قدم آخر میایم این محدودیت رو برمی‌داریم. بریم ببینیم چجوری میتونیم یه پارامتر تعریف کنیم. خب روی کاستوم سیکوئل کوئری کلیک میکنیم و گزینه، وقتی ادیت رو میزنید چین کاتی باز میشه. اینجا اینسرت پارامتر رو وجود داره که از گزینه کریت نیو پارامتر استفاده میکنیم و یه پارامتر میسازیم، اسمش هر چی خواستید بذارید، تایپ داده ای رو میخواید چی بذارید، اینتیجر بذارید یا حالت استرینگ باشه. یه موقع شما میخواید روی کاتگوریاتون، روی ساب کاتگوریاتون این کارو انجام بدید که به راحتی میتونید از حالت استرینگش استفاده بکنید و بر اساس یک لیست بگید که اونو بیاره و براتون نمایش بده. خب من اینجا میام بر اساس دیت قرار میدم و میگم برو از لیست من بخون فعلا و میگم خب از 2019 شروع کن، 01 من یه چیز بیشتر رو داشتم. خب روی دیسپلیش که کلیک میکنیم من رو دیسپلیش میزنم سال 2019 که نفر که خواست انتخاب کنه فقط سالش رو انتخاب کنه. حالا روز و اینجور چیزا هم شما میتونید قرار بدید که مشکلی نداره، یا هر چیز کاستومی که میخواید بذارید رو دیسپلی مهم نیست، روی ولیوشه که خیلی مهمه. خب من اینجا میذارم 20 و اینم که میذاریم 20 میریم بعدی 2021 بزنیم روی 2021. حالا میتونیم این درم پاک بکنیم که راحت و سریع ترین کار انجام میشه. خب درست شد و 2022 اینجا میذاریم 2022 و خب 2023 هم که دیگه کاری نداریم و همینجوری این لیست رو میارید پایین. بعدا میتونید یه لیستی از قبل تعریف بکنید که اون لیست دوباره حالت داینامیک بگیره که بتونه خودش اگر سالی اضافه شده اینجا برای نمایش بده. من اوکی میکنم و میبینید پارامتر رو برد بالا انداخت. من چیکار میکنم؟ پارامتر رو از اینجا برش میدارم، میام میذارم به جای این ورودی که حالت استاتیک داشت و میگفتم بعد از 2023 بیاین اینو واسه من نمایش بده. خب اوکی میکنیم. تو بخش اول میبینید چون الان هیچ اتفاقی نیفتاده داره همه رو نمایش میده بهتون از سال 2020 به بعد و من میام تو شیت اولم نگاه کنید تاریخ رو قرار میدم اوردر دیت و خب میشکنیم میایم پایین سالا از سال 2021 به بعد داره بهتون نمایش میده همونجور که از لیست وارد کردیم توی ماهای مختلف. من اینجا یه پارامتر دارم، این پارامتر رو روش کلیک راست میکنم و شو پارامتر رو میزنم. فقط اینجا کافیه که دیگه شما سال رو انتخاب کنید، از سال 2020 به بعد، 2022 به بعد، از سال 2021 به بعد. ببینید همونجور که دارید میبینید 2021 هم برای من اضافه شد. اینم از پارامتر که شما میتونید این پارامتر رو تعریف کنید که اون حالت فیلتر کردن داداتون بر اساس حالت داینامیک باشه و بتونه تغییر پیدا بکنه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.